سلام، به آموزش امروز من خوش اومدین. در این قسمت بافت این مدل بند رو با هم کار میکنیم که به نظرم برای بند عینک خیلی قشنگ میشه. وسایل مورد نیاز: قیچی، سوزن مخصوص کانوا، برای بند عینک یه جفت گیره لازم داریم. سایز قلابم 4.5 میلیمتره و از این کانوا استفاده کردم که نمیدونم الان توی بازار هست یا نه، چون این خیلی قدیمیه. این کانوا 100% اکریلیکه، ولی کلا برای این بافت میتونین از هر کانوایی که دوست دارین استفاده کنین. خب بریم سراغ آموزش امروز. با یک گره خفت شروع میکنیم. اولین رنگ روی قلابم، اولین حلقه روی قلابم سبزه. پس من اینجا رنگ سبز رو روی قلاب میندازم و نخ قرمز رو از تمام حلقه های روی قلابم رد میکنم. حالا حلقه روی قلاب قرمزه، پس باید رنگ قرمز رو روی قلاب بندازم و رنگ سبز رو ازش رد کنم. به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنیم. حلقه روی قلابم سبزه، پس رنگ سبز رو روی قلاب میندازم و رنگ قرمز رو از حلقه ها رد میکنم. به این صورت کار رو ادامه بدین تا به اندازه‌ای که میخوایم برسیم. من 65 سانتی متر بافتم و حالا اینجا آخر کار کافیه که یک زنجیره بزنیم. هر دوتا نخ روی قلاب میندازم و از حلقه روی قلابم رد میکنم. به این ترتیب. حالا این دوتا نخ رو به این گره میزنم. یکی از نخ‌ها رو رد میکنم یه گره دیگه میزنم حالا باید این نخ‌های اضافی رو با سوزن لابلای این دانه ها ببریم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین. اگه دوست دارین بندهای مختلفی برای عینکتون ببافین، پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.